روزهای اول ماه ینور با وجود آنکه فصل زمستان است در میدان زمین‌های خوجگی دهقانی به نام بابوی تغی در دهات توگرک ناحیه واسه از آن خوجگی دهقانی مشغول کار میباشند. رهبریت این خوجگی از وضع آب و هوا خبردار شده از روزهای آفتابی این ماه زمستان عاقلانه استفاده کردند. بعد بارشات روزهای گذشته که زمین را نرم و ملایم نموده است در چنین هوای مساعد برای تکنیک جفت خوشصفت زمین و تیز با صفت انجام داده شده کارتوشکا کش نمودند. 1 هکتار 60 сотик ана замини хоҷагӣ дорем. Як 4-5 сол шид ки ами заминуда кишти картошка мегзаронем. Ана ҳосилнокиш хай бад нест. Ана пору метем озуқа нитрамафос амафос. Ана хай ҳосили нағз мегирем. در این خوجگی به قدری آب و زمین میرسند. طبق اطلاع رهبری خوجگی هر یک وجب آن را ثمرناک استفاده می نمایند. این ҳосили ҳози тирамоида дохил мешавад. баъди ин бо ана капуст гулкарам ана хай бо ҷугори мака ҳамин ҳосиларо мекунем. کشاورزان دهات توگرک در ناحیه واسه از روزهای آفتابی اول ماه ینور استفاده نموده به ادامه کشتی تیرماهی در زمین‌های باقی مانده شروع نموده کارتوشکا کش نموده ایستادند. در خوجگی دهقانی شکرانه در همسایگی خوجگی دهقانی به نام بابوی تغی با مقصد استفاده ثمرناک زمین از حساب درآمد حاصل سال گذشته زمین در مساحت 2 ساتیق دهقانان ساختمان گرمخانه را برآ ماندند. بعد انجام کارهای ساختمانی دهقانان مقصد دارند که با پرورش محصولات‌های بروقتی شروع نمایند. اما بین اهل همین مصلحت کردیم که بین فرزندان که به خاطر ثمرناک استفاده بودن همین زمین یک گرمخانه تشکیل کردیم در همینجا در همین دهه مول. گرمخانه هم خیلی چنین نیست. هم خیلی گرمخانه کنیم که یک حاصل خوب به دست بیاریم. به خاطر زمین کم بدن یک محصولات خوبه یک چی ناز به دست بیاریم. شغلانه استقلالیت میکنیم، شغلانه همین تنجی دولت میکنیم که با کی برای ما همین زمین راهبر دولت زمین را دادن مقصد که ما همین زمین استفاده بریم هم زندگی را بریم هم با یک محصول در در بازارهای مقصد ناحیه در بازارهای جمهوری مقصد بریم با خلق ناداشته و چیرا مقصد تامین کنیم. شغل ساکنان دهه شابکه دهقانی است. طبق دستور جماعت دهات توگرک عاید ثمرناک و عاقلانه استفاده نمودن ثروت‌های طبیعی آب و زمین بین ساکنان و اعضایان خوجگی‌های دهقانی منتظم بردن کارهای ترغیباتی نتیجهش در بلند شدن سطح معرفت استفاده بری زمین از جانب ساکنان مساعدت نموده است. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهورف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.